کوچیک و بزرگ عاشق این پیراشکیان. آخه مگه از این خوشمزه ترم داریم؟ همراه اکوکوک شو تا درستش کنیم. برای درست کردن خمیرش 2.5 پیمانه آرد سفید، 1 قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری شکر، 1 قاشق چایخوری خمیر مایه و 1 پیمانه شیر ولرم مخلوط کنید تا جایی که خمیر جمع بشه. اگه خمیر خیلی سفت بود 2-3 قاشق دیگه شیر اضافه کنید. 1 قاشق غذاخوری کره به خمیر اضافه کنید و 10 دقیقه ورز بدید. روشو بپوشونید تا 1 ساعت استراحت کنه. برای مواد میانی مقداری روغن داخل تابه بریزید و 1 دونه پیاز خرد شده رو سرخ کنید. « 300 گرم گوشت چرخ کرده اضافه و با پیاز تفت بدید. 1 پیمانه قارچ، کمی فلفل دلمه رنگی، فلفل سیاه آویشن، پاپریکا، زردچوبه، پودر پول بیبر و کمی نمک بریزید و تفت بدید. در صورت دلخواه 1 قاشق غذاخوری رب رو هم با مواد مخلوط کنید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. خمیر رو به 4 قسمت تقسیم کنید. و به شکل مستطیل با وردنه باز کنید. مواد گوشتی و پنیر پیتزا روش بریزید و مثل فیلم خمیر رو ببندید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. داخل سینی فر بچینید و با چاقو روش برش ایجاد کنید. با مخلوط زرده و کمی شیر رومال کنید و کنجد و سیاه‌دانه بریزید. بعد هم به مدت 40 دقیقه توی فر 180 درجه بذارید. طعمش واقعا محشره، از دستش ندید نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. و در آخر یادتون باشه که سابسکرایب شما عزیزان باعث میشه تا بتونیم ویدیوهای بهتر و با کیفیت تری تهیه کنیم.